به نام خدا. سلام به دوستای خوبم. تو تجربه ورزش سری جدید جعبه سیاه امروز رسما شروع شد. امیدوارم تو فصل جدید تو این فضای فوق‌العاده با ما همراه باشین. قسمت اول فصل جدیدمون رو با استاد اویسی عزیز همراه هستیم، کسی که خیلی با ما دوسته، خیلی با ما نزدیک، اما افتخار نداشتیم تو جعبه سیاه در کنارش باشیم و امروز تشریف آوردن. رولینگ کلمن ایران آقا مرتضی. سلام عرض میکنم خدمت شما آقای فتحی، پیج خوبتون و مخاطبین عزیزتون، در خدمتتون هستم. زنده باشیم. ما خب طبق روال اول جعبه سیاه همه میخوایم که خیلی راحت و بی تعارف صحبت کنن. از شما همین درخواست رو داریم. مهمترین خبری که سال گذشته تو پرورش اندام اتفاق افتاد، قهرمانی هادی چوپان تو آرنولد کلاسیک بود. 2 تا قهرمانی پشت سر هم، یه دونم که نامقهرمانی المپیا. از هادی بگو برامون. عرضم به حضورتون که خیلی خیلی تبریک میگم به جامعه پرورش اندام، خصوصا آقای هادی چوپان و خانواده عزیزش. بسیار کار بزرگی انجام داد. به نظر من با خودش اومد یه رقابت انداخت، یعنی بعد از مستر المپیا، بعد از به نظرم شکستی نبود با دریک لانسفورد، سلیقه بود توی امریکا که این داستان ایجاد شد، ولی کن هادی اومد خودش رو ثابت کنه، ثابت شده هست. به هر حال چند سالی از توی مستر المپیا به هر حال ورود کرده و کارو بلده و مربی فهیمی که داره یعنی رنبود بسیار کار کشته است، خیلی بازی رو خوب بلده به نظر من. هادی هم اومد خودش رو توی آرنولد کلاسیک تو اوهایو و انگلیس محک زد و طبق معمول قهرمان بلامنازع، یعنی هیچ حرفی برای گفتن نبود. یعنی به قدری کامل اومده بود، به قدری کاندیشنینگش خوب، سیمتری خوب، همه چیز، همه، یعنی تمام، میتونم بهتون بگم تمام معیارهای یه بیلدینگ رو داشت که آرنولد شوارزنگر حتی خیلی خوشش اومد و شروع به تمجید و تعریفش کرد که سالهای گذشته آرنولد داشتن تعریف و تمجید در مورد بیلدینگ اینجوری صحبت نمیکرد، ولی هادی با اون وکیومای زیبا، پای قلدر، چگالی خوب، زیر بغلای خوب، میگم دیگه همه چیز کامل، یعنی معیارهای بیلدینگ رو به نظر من برد توی دهه 90. متعالها خیلی بدنهای خوب نداشتیم. با ورود هادی به نظر من مستر المپیا یه جان دوباره‌ای گرفت، چون مستر المپیا از اون تکاپو افتاده بود، ولی به هر حال یه پسری از آسیا باید میامد میرفت یه مستر المپیا رو یه تکونی میداد که خیلی خوب تکون داد. یه ذره فنی برامون بگو. خواهش میکنم. از مستر المپیا شروع کنیم، دوم شد تغییراتشو بگو. آرنولد کلاسیک اوهایو، بعد انگلیس، و بهمون خیلی صادقانه بگو مستر المپیا بعدی چی میشه. عرضم به حضورتون که هادی خب به هر حال خیلی تجربه داره توی هم خودش هم مربیش هنی رنبود. به نظر من توی سلیقه بود، به نظرم میتونستم با هادی اولیو بدن، ولی خب دریک لانسفورد هم معیارهای خودشو داشت، ولی به نظر من چیزی کم نداشت هادی برای اول شدن، چون هم کات هم کاندیشنینگ همه چیز خوب بود، یعنی همه چیز خوب بود دیگه. اونجا داور سلیقه است، به نظر من داورا سلیقه است. بین اول و دوم شاید یه خورده امتیاز کوچیکی بالا پایین بشه، حتی تو ایران هم همینجوری. اگر نگاه کنید خیلی ها که دوم میشن اعتراض میکنن، داورا میگن که خیلی امتیاز نزدیک بوده دیگه، اون سلیقه داوره. به نظر من خیلی میشد به هادی بدن، ولی به هر حال چون هادی آسیایی بود به نظر من و دریک تو خود همون امریکا زندگی میکرد و با داورا نزدیک به هم بودن و اینا باعث شد که کلیشه‌ای نیست این حرفه؟ نه بگیم آقا چون اونا هموطن خودشون رو قهرمان کردن. خب به هر حال تاثیر ما که خب واقعا هم دلمون میخواد هادی قهرمان میشد. بله. واقعا هم خورد تو پرمون اون شب با هم بودیم. ولی یه ذره فنیشو به ما بگو آقا. هادی همه من دلم میخواست هادی بشه. بله. شما ولی شما با من فرق میکنه، شما باید فنی بگی. چرا هادی؟ من میگم هادی همه جوره اوکی بود، یعنی میگم سلیقه است. حالا خیلی رو پشت، رو بک پشت میامدن ایراد میگرفتن، روی کاندیشنینگ پشت توی باسن
اینا ایراد میگرفتن که اومد یه جوری کات اومد توی اوهایو که اصلا دیگه هیچ گرد نه، حتی برای 2024 هم تو مستر المپیا همه گفتن اگه عادی همینجوری بیاد قهرمانی از دریک میگیره. به نظر من هادی اون فعل خواستن توانستن است صرف کرده دیگه. قشنگترین صحبتت به نظر من این بودی که گفتی که هادی با خودش رقابت داشت، خودشو واقعا اصلا خیلی فوق‌العاده است. شاید هادی چوپان نخواد ما این حرف رو بزنیم. خونه آقای چوپان که بودیم گفت من دندونام افتاد، دندوناشون افتاده بود، ایمپلنتاش خراب شده بود، مثلا معلوم نبود چه جوری میتونست غذا بخوره، اون دردسر ویزا. بعد مثلا یکی از ریس‌ترین نکته ها رو بگم، میگفت رنگ آرنولد کلاسیک اوهایو با لندن فرق میکنه. میگم من اومده بودم لندن درگیر بودم این رنگه رو پاک کنم، پاک نمیشد. خیلی اصلا این درگیری ها و واقعا جنگیده ها، یعنی واقعا صدشو گذاشته. ما حالا میبینیم آقا دوتا مثلا آرنولد کلاسیک دوتا قهرمانی گرفته، دوتا مجسمه آرنولد، یه چیزایی برای ما تعریف کرد. میگم من تو دبی مریض شدم، نه بویایی داشتم نه چشایی داشتم، با اون حال تمرین میکردم که برسم. بعد تازه استرس ویزاشم بوده. این چیز عجیب غریب. دمت گرم واقعا برای ایرانی‌ها خیلی مشکله. یعنی شما کسی که از ایران پا میشه میره مستر المپیا و مقام میاره، حالا چه تو مستر المپیا چه تو آرنولد کلاسیک چه تو انگلیس، ما هم مشکل ویزا داریم، خیلی سخته. ویزا در آوردن خودش یه افغانی داره، استرسی که در بدنساز ایجاد میشه، کورتیزولی که ترشح میشه، خوردگی که تو عضله ایجاد میشه، شاید یه وقتا این روی اشتهاش اثر بذاره، ولی تمرین سخت رو میکنه، ممارست میکنه، خانواده رو باید یه جور هندل کنه، تمام نیروها و انرژی های مردم رو یه جور باید هندل کنه، خیلی سخته. کسی که به نظر من میره همچی کاری بزرگی انجام میده، یعنی واقعا صد خودش رو گذاشته و به نظر من برترین ورزشکار تاریخ ایران باید به نظر من هادی چوپان باشه. چون واقعا خب شما فوتبالیست، بسکتبالیست، همه اینا راحت ویزا براشون در میاد، میرن تو کشورهای مختلف شروع میکنن به مسابقه دادن، ولی برای یه بدنساز خیلی سخته. بدنساز، شاخهاش، پاور لیفتینگ کار، قوی ترین مردم، همه اینا خیلی براش سخته تو حالت حرفه‌ای. حالا توی قسمت آماتورها که خود فدراسیون همه کار انجام میده، ولی برای کسی که من خودم همیشه مسابقه دادم تو آرنولد کلاسیک، مستر المپیای آماتور، مختلف مسابقه دادم، ویزا در آوردم واقعا سخته. من یادم 2015 برای اسپانیا مادرید میخواست ویزام در بیاد، چیزی در حدود، یعنی فکر میکنم 5 ساعت 6 ساعت به پرواز مونده بود ویزای ما در اومد. یعنی شما باورت نمیشید با چه استرسی من ایران رو ترک کردم به سمت مادرید. خیلی سخته. به هر حال هادی کار بزرگی کرده و سالیان سال میتونه به نظر من پادشاه سنگین وزن در دنیا باشه. دمت گرم. یه سوالی رو میخوام راحت بپرسم، دوست دارم راحت جواب بدی. خیلی مرگومی زیاد شد تو بدنسازی، چه حالا بخش داخلی چه بخش خارجی. چرا؟ یه بخشیش رو مثل افرادی مثل منه، ممکنه شب بخوابیم صبح بلند بشیم به هر دلیلی، ولی یه بخشیش واقعا ربط داره به دارو. والا دارو رو که نمیشه کتمان کرد، به هر حال دارو وجود داره و خیلیا ناشیانه مصرف میکنن، خیلیا به ما مراجعه میکنن. من بارها دیدم طرف 2 ماه مونده تا مسابقه میگه آقا من میخوام مسابقه بدم. میگم آقا با چه شرایطی؟ چقدر سابقه تمرین داری؟ به چه قیمتی؟ خیلی از مربی‌ها قبول میکنن ولی من به شخصه قبول نمیکنم. خیلی ها میان آب و برق و گاز و همه رو به هم وصل میکنند که از طرف یه بدنی در بیارن، ولی طرف باید بری سابقه ورزشیشو، سابقه ورزشیشو ببینی، آزمایشاتشو ببینی، سونوگرافیشو ببینی. آیا این فقط یه تست پزشکی بخواد بده بیاد 15 روز 2 هفته طول میکشه تا آزمایشش بیاد؟ چجوری میخواید اینو شما مثلا 2 ماه و نیم آماده کنید؟ یه سری بدن ها از استعداد داره، یه سری واقعا بدن از استعداد نداره. یعنی طرف به زور میخواد بیاد یه کاری انجام بده، فقط میخواد به زور دارو، انواع اقسام پپتایدها، سوماتروپین، انواع اقسام استروئیدهای خوراکی، استروئیدهای تزریقی. خب همه اینا
وجود داره ولی چارچوب داره، در چارچوبش باید به نظر من بره جلو، با نظر پزشک باید باشه. حتما مربی که داره کار میکنه باید حتما با پزشک در ارتباط باشه، یا خودش بر حسب تجربه. شما الان تیم ورکینگ آقای هنی رنبودو شما پشت نمیبینید چه خبره، که شاید ایشون هم یه تیم ورکینگ داره که 100% دارن. یعنی اصلا یه شخص کامل این کار رو انجام نمیده، ولی تو ایران بابه که طرف همه کار رو دوست داره خودش انجام بده. من حتی خودم برای بسیاری از کارام با مربیای قدیمم، با دکترای مختلف حتما بحث میکنم، میام به چالش میکشونم، آزمایش رو میبینم. خب به هر حال ما الان 28 سال 29 سال تو این ورزشیم، به هر حال انقدر تجربه کسب کردیم، چون میدونید پدر علم تجربه است. به هر حال انقدر ما تجربه کسب کردیم که ببریم یه شاگرد جلو. یه جا از راه نمیده، میگم آقا واقعا راه نمیده، من نه دنبال پول بیشترم نه دنبال این هستم پول ازت بگیرم، ولی طرف به اصرار آقا من میتونم، من همونجا قید شاگرد میزنم. یعنی به هر حالتی من شاگرد نمیگیرم که شاگرد بیاد به من بگه آقا من این کارو کنم، به هیچ عنوان. چون الان خیلی ها رو نگاه کنید، خیلی از شاگردا دارن برای مربی میان پلن می نویسن، میگن آقا ما این کارو کنیم، من بارها دیدم اینو بزنم، این خوبه، اینو تست کردم. شاید طرف با مربی گذشته از 1000 تا داستان از محرک‌های عصبی استفاده کرده، ولی من شاید قبول ندارم. آقا دلیلی نداره اینقدر به شما به قلب، به عروق، به کبد کلیه فشار بیارید. یه جا هست شما باید بدونید، مثل رانندگی، شما الان همه جا های فتی با یه سرعت گاز میدی، با یه سرعت گاز نمیدی. توی اتوبان هم حتی میبینید یه جا ترافیکه، یه جا میبینید تصادف شده، سرعتتو میاری پایین. بدنسازی هم همین جوریه، شما باید به صدای بدن گوش بدید، الارمایی که میزنه تو بدن، تو فشار خون ها، حالتهای ضربان قلب، آریتمیای قلبی، نبضای بیمورد، گرفتگی ها، شما باید به همه اینا توجه کنید. ولی طرف شاگرد میاد میگه مثلا آقا من شب نمیتونم بخوابم. خب شما باید بری علتشو در بیاری، چرا شب نمیتونی بخوابی؟ از چه محرکی استفاده کردی؟ چه نوع چربی سوزی خورده؟ ساعت تمرینش کی بوده؟ آیا اون شاگرد به حرف مربیش گوش داده، سر تایمش تمرین کرده یا تایم‌های مختلف تمرین کرده؟ چون خیلی مهمه، تایمینگ توی بدنسازی خیلی مهمه. یعنی شما باید بدونید اگر همیشه توی تایمی تمرین میکنی همون ساعت تمرین کنی، نمیتونی بالا پایینش کنی. باید عادت بشه بدن، عصب عضله باید هماهنگ بشه، چون اینا خیلی مهمه. طرف خیلی کسا این کار رو رعایت نمیکنن، بعد انتظار دارن مثلا مربی مثلا بیاد نمیم شق القمر کنه یارو بکنه قهرمان. خب تویی که مثلا از شب تا صبحش نخوابیدی، بعد میخوای بیای تمرین، بعد میای از داروهای مختلف یهو میبینی 3 تا محرک عصبی رو با هم توی زمان مصرف میکنی، خب یکی بالا میبره یکی پایین میاره. خب اصلا قلب نمیتونه، این قلب چقدر میخواد جواب بده؟ مگه این کبد و کلیه چقدر میخواد جواب بده؟ به هر حال شما باید بدونی از هر چیزی که از هر مکمل ساپلمنت باید سر تایمش باید از این استفاده کنی. نمیتونی بگی حالا من 6 صبح میشه اینو مصرف کردم، حالا 11 شب بیا مصرف کنم. مثلا هم چیز نیست. باید پلن رو بنویسید، طراحی باید بشه. یعنی مربی اینا رو همه رو طراحی میکنه، ولی بسیاری از شاگردا رعایت نمیکنن، ولی بسیاری از شاگردا هم رعایت میکنن. باید به من خودم جزو رعایت کننده ها بودم، یعنی همه جوره من خودم رعایت میکردم. یعنی مربی مگه به من میگفت سر ساعت فلان تمرین، سر ساعت فلان باید تمرین میکردم. از دارو پرسیدم، ما پاکسازی داریم؟ الان باک شده میگن او چیزی به نام والا پاکسازی که ببینید اثر دارو رو کم میکنه. ما چیزی به عنوان به هر حال شما الان کیتای آزمایشگاهی که توی ژاپن وجود داره، اگر دوپینگ طرفو بخوام برن در بیارن، مال 15 سال پیش هم میتونن برن در بیارن. یعنی اینا یه نیمه عمری داره دارو که در بدن میمونه و نیمه عمراش متفاوته. اصلا چیزی به نام پاکسازی نداریم، ولی کاهش اثر دارو رو داریم که ضرراش کمتر باشه. شما چه یه دونه استروید بزنید، چه 100 تا استروید بزنید، ریتم قلب رو به هم میزنید، نبض و فشار و همه رو تغییر میدید، چه یه دونه چه 100 تا.
یعنی نمیتونید بگید که آقا من پاکسازی، نه، چه پاکسازی؟ تو خون وجود داره، تو گردش خونی وجود داره، فقط طول اثرشه که فرق میکنه. زیاد دوست ندارم تو این مبحث باشیم، دوست دارم بیام ازش بیرون. تجربه داری از این بدنسازی که مثلا بیاد پیشت بگی بابا چیکار کردی زدی ترکوندی خودتو؟ تا دلت بخواد. خیلی از بدنسازا اومدن با خیلی از مربیای به نام، ولی واقعا آزمایشاتشون اسفبار بوده و خیلی کمکشون کردم. اینو دارم جدی میگم، خیلی کمکشون. یه نمونهشو برامو بگو. اسم نمیبرم، ولی مثلا طرف بوده عرضم به حضورتون که مشکل کلیوی داشته و مشکل کبدی، گرید کبد، گاما جی تی، جی او تی، جی پی تی، آلکالاین فسفات بالای 900 بوده. آنزیمای کبدی، گاما جی تی بالای 60-70 بوده. اینا فاکتورهای کبدی. چند باید بشه مثلا اون بالای 900 بوده؟ اون 900 بوده باید چیز در حدود 30 تا 40 باید می بوده. حالا زنده است؟ بله زنده، چون عرض میکنم خدمتتون بدن همه چیزو به عنوان انرژی میتونه قبول کنه، همه چیزو، از استروئید گرفته غذا خوردن چرب همه رو، ولی خب اینا بازتاب‌های بدی روی بدن داره. بعد مثلا کبد گریداش تغییر میکنه، گرید 1، گرید 2، گرید 3، بعد میاد حالت سیروز کبدی میشه. خیلی مهمه اینا حالا با پزشکیش میسپاریم، ولی توی ورزشیش استروئیدها واقعا کبد رو نابود میکنن. حالا اگر استروئیدی باشه که تقلبی باشه که دیگه خیلی بدتر، یعنی واقعا چارچوب بدن رو واقعا داغون میکنه. یا توی کلیه، یا کسی بوده قند داشته، دیابت، مثلا FPSش رو نگاه میکردی خیلی بالا بوده، هموگلوبین A1Cش بالای 10-11 بوده، یعنی طرف انسولینی باید می بوده. یعنی میخوام بهتون بگم خیلی کسا رو دیدم، یعنی طرف 1 سال طول کشیده تا به شرایط آرمانی برگرده، یعنی از مسابقه دست کشیده، خیلی زحمت کشیده دوباره به اون حالت خودش برگرده، تو سلامتیشو به دست بیاره. چون واقعا سخته های فتینی، جدی میگم، من خیلی با دارو بازی میکنن، مخصوصا جوانان امروز. حالا نسل قدیم به نظر من اینجوری نبود، واقعا تو نسل قدیم همه تمرین میکردن، ممارست میکردن، عرق میریختن. اون موقع نه دوچرخه‌ای بود نه تردمیلی بود، پیاده روی باید میکردیم برای اینکه کات باسن یا کات پا در بیاد. واقعا تردمیلی نبود. شما سال 78 79 80 تا 82 3 واقعا تردمیل دوچرخه نبود. از 82 3 به این ور تردمیل دوچرخه وارد بازار ایران شد. خیلی عالی. حالا از این شاگردا گفتی، تو رشته‌های دیگه برامون بگو. والا توی رشته‌های دیگه مثلا تو فوتبال داشتم من این سری فوتبالیستای تراز اول، فکر کنم 70-80 تا فوتبالیستای لیگ برتر رو تمرین میدادم. اون هم یه داستان خاص خودش داشت. سال 1386 فکر میکنم تا 96 در یه دهه من خیلی از فوتبالیستا رو کمک کردم به غذا خوردن خوب و ساپلمنت خوردن. یه نمونه بگی. من مثلا اینجا حالا میگم دروازه‌بان مشهور استقلال آقای وحید طالبلو، مثلا آقای وحید طالبلو واقعا هم دلم براش تنگ شده، الان توی امریکا به سر میبره. بسیار انسان با شخصیت و دوست داشتنی. من روزی که اومد ازش چکاپ پزشکی گرفتم، به من گفت من وزنم بالا نمیره. حالا از خودش هم میتونید. آره خیلی لاغر بود وحید طالبلو. حد بهش گفتم شما دیابت دارید حتما. گفت بله من تو خانواده‌ام دیابتی وجود داره. بعد دیگه آزمایش گرفتیم ازش، دیدیم که دیابتش خیلی بالاست، نوع غذا خوردن رو درستش کردیم و با غذا خوردن درست و سطح هورمون‌های جنسی بالایی که داشت، چون فوتبالیست‌ها در اثر دویدن که اصلا سطح هورمون‌های جنسی خیلی بالایی دارن، از همین دو فاکتور استفاده کردم. با یه غذا خوردن منظم و تمرین مناسب من چیز در حدود 13-14 کیلو آقا وحید و وزنش رو اضافه کردم. از اون پنالتی هایی که آقا وحید میگرفته یه بخشیش اصلا شما از خودش سوال کنی. تو شاهین بوشهر که دستش شکست که به من مراجعه کرد، اون زمان فیزیوتراپ اصطلاح دکتر نوروزی جا داره، ایشون سلام عرض کنم، بله، که من یه کاری کردم اصلا درصد استخوانش واقعا تغییر کرد که آقای دکتر نوروزی گفته بود پیش همون شخصی که هستی به اون بزن اون کارت انجام بده و
و این برای من خیلی خوب بود. من تجربه های خیلی زیادی رو کسب کردم توی زمان فوتبالیستا و خیلی برام جالبه فوتبالیستایی که این همه پول خوب میگیرن صبحانه اولیه‌شون شیرکاکو کیک، شیرکاکو نون بربری، شیرکاکو نون تافتون، پنیر. یعنی من واقعا یعنی بدنسازا به نظر من بهترین غذا رو میخورن، ولی اگر اون ترکیب دارو رو رعایت کنن، چیدمان دارو رو رعایت کنن، یعنی لایف استایل به نظر من بدنسازیه. بدنسازی شما نگاه کنید یه رشته ایه که همه رو درگیر خودش کرده. لایف استایل رو نگاه کنید، از لباس پوشیدن، غذا خوردن، خیلی کار ایجاد کرده بدنسازی. شما فقط به داروش نگاه نکنید، بدنسازی واقعا کار و شغل ایجاد کرده برای خیلی از جوان‌ترا. راجع به تغذیه گفتی، یه صحبتی ازت کنم. خیلی مشکل دارم با تخم مرغ خوردن صبح. فیل اذیت میشم، فیل مرغ. مثلا من خودم مثلا واقعا نمیتونم، یا گرسنگی نمیتونم بکشم. میشه بدن ساخت و این فرمولو عوض کرد؟ حالا آقای فتحی، این ورزش بایدها و نبایدها هست. یعنی شما اون چیزایی که دوست داری و نباید بخوری، اون چیزایی که دوست نداری باید بخوری. یعنی شما نمیتونی بگی که اگه فیل نخوری پس با چی میخوای بدن بسازی؟ با کره بادام زمینی؟ با خام عسل؟ حالا هر چقدر طرف شرایط بدنیش اوکی باشه ساخته نمیشه که. اگه قرار بود که یارو با کره عسل بیاد بدن بسازه که الان همه بدنساز شده بودن. به نظر من چارچوب داره آدم، همه باید به این چارچوبا رعایت کنن. شما الان مثلا به نظرم خودت خیلی کره عسل خوردی، این بدن درست شده نشده که نمیشه پس کلا. نه واقعا نمیشه. مثلا جای تخم مرغ صبح نوتلا رژیمی و نداریم که. آخه طرف میاد میگه آقا من پنکیک میخوام بخورم، با آقا من ذائقه‌م اینجوری نیست، آقا من نمیتونم. خب میگم آقا خب نمیتونی، خب چیه؟ من قول چراغ جادو هم بکنم در بیارمت بشی بدنساز؟ اصلا همچی چیزی نیست. به نظر من پروتئینا جدول رو برن نگاه کنن، هرم انرژی رو برن نگاه کنن، کربوهیدرات‌ها، پروتئینا، چربی‌ها، سبزیجات برن نگاه کنن. هیچ جایی ما چربی داریم ولی چربی خوب، مثلا گردو، دانه‌های روغنی، روغن زیتون، اینا رو به نظر من باید بهش توجه کنن. طرف دوست داره هم نوتلا بخوره، هم بدنش سیکس پک دار داشته باشه. حالا مثلا چند وقت پیش من دیدم توی یکی از پیج‌ها طرف زده بود من چی خوردم بدنم هم خیلی کات شد. والا ما هم چیز ندیدیم، یا ایشون خیلی محرک عصبی استفاده کرده اینقدر کات شده. یعنی اینا همش مهمه. اصلا شما نمیتونی در این مورد صحبت کنی بگی آقا من تخم مرغ نخورم، خب چی بخوره؟ چی بخوره به نظرشون؟ خیلی باهات کار کردن، دیدیم گذاشتیشون کنار. شاگرد چی کار کنه کنسله. حالا طرف حرف ما رو گوش میکنه، مینویسه، بعد میره توی مسابقات حرفای مربیای دیگرم گوش میکنه. طرف من شاگرد داشتم توی قبل استیج، مثلا شاگرد یکی از مربی‌ها رو دیدی داره چی میخوره، از اون پرسه چی میخوره، اونم خورده. خوب اصلا بدن‌ها متفاوته، خیلی متفاوته. یعنی شما نمیتونی، متابولیسما متفاوته. طرف شاید اون ژنش خیلی فرق میکنه با این آدم. بعد ما خودمون این همه مسابقه دادیم، ما که نمیایم سر کار بذاریم آدمایی که به ما مراجعه میکنن. به هر حال یه دانشی داریم. اگر طرف ما را قبول کرده اومده پس ما هر چی میگیم باید گوش بده. اگر واقعا قبول نداره پس برای چی اومده؟ ما که به زور کسی که پیش خودمون، یارو طرف با اراده و اختیار خودش پیش ما اومده. به نظر من یکم باید این حالتهایی که توی بک استیج طرف میاد میگه آقا چرا اون اینو میخورد من نمیخوردم، آقا خیلی فرق داره. الان پنج انگشت شبیه همه نیستش که، ژن همش متفاوته. شاید اون ژنش خیلی خشکه، ژن شما شاید آبدار باشه، شاید شما. طرف میاد میگه آقا من نمک نخورم، میگم آقا شاید اون بدنش با شما فرق داره. یا مثلا خیلی باب قبل استیج همه خیارشور میخورن، آقا خب اصلا دلیلی نداره که. والا من هیچ وقت این کارو نکردم، من خودم این همه مسابقه دادم، من اصلا از خیارشور استفاده نکردم. خب آقا من نمیدونم این چه دلیلی داره که طرف میگه آقا من چیپس بخورم،
میگم آقا برای چی باید بخوری؟ من حتی یکی از شاگردام چند وقت پیش همین تو مسابقات استان تهران دیدم چیپس بخور، گفتم مگه من به شما گفتم چیپس بیاری؟ خودش هم الان میدونه کیه، ولی دلیل نداره که با خودش مثلا شاید مربی دیگه به اون شاگرد خودش گفته آقا تو چیپس بیار، شاید ایشون اصلا از لحاظ وزنی ژنتیکی با این آدم فرق کنه، شاید این آدم بخوره یهو بره یه قلوب دو قلوب آب بخوره یهو میبینی شاید بدنه آب بگیره. خیلی متفاوته، خیلی ها اینا نمیدونن. شاید اون طرفی که داره چیپس میخوره خشکیش خیلی بالاست، خشکیش خیلی زیاده. اینا همش مهمه آقای فتحی. به نظر من سلامت کار خیلی برام مهمه و اینکه شاگرد حرفشنو باشه. اگر حرفشنو نباشه واقعا نمیتونم کار کنم و عذرشو میخوام. یه صحبتی که من تو پست‌ها تو این اینستاگرام دیدم، بعضی افراد مالا عموما هم ورزشی نیستن میزنن آقا چرا اینقدر سنگین تمرین میدی؟ محمد نوروزیه، نمیدونم رضا عقیلیه، تمرینای کامبیز صمدی خیلی سفت و سخت داری تمرین میدی. خیلی ها میگن آقا مثلا چرا اینقدر فشار رو میاری؟ خب اگه فشار نیاریم عضلات چجوری ساخته بشه؟ باید فشار بیاریم دیگه. بدنسازی ساختار عضله است. شما الان یه چوب بیشکل رو میگیری میخوای تراشش بدی، چقدر زحمت داره برات. بدنسازی هم همینه، با آهن دیگه. من نمیتونم طرفی که دوز دارویی داره، غذا خوردن بالا داره، مکمل بالا داره، محرک عصبی داره استفاده میکنه، تمرین بهش ندیم. الماس در اثر چی ساخته میشه؟ در اثر فشارهای زیاده دیگه. ولی یه جاهایی من همیشه که فشار نمیارم که شما مثلا رونی کولمن نیا کنید، همیشه که نیومد پرس پایی 1 تن 200 کیلویی بزنه که یک بار اینا میزنه، یه رکورد ثبت میکنه. ما مثلا تو زمان خودمون یه رکوردی رو ثبت کردیم. من مثلا مربیم خیلی اعتقاد داشت به ورزش سنگین، ما هم و خیلی هم نتیجه دیدیم و واقعا نتیجه دیدیم. یعنی پوست انداخت بدن. مگه میشه؟ شما الان مثل این میمونه که تقویت کردن یه موتور، شما بدنه رو باید ببینی دیگه. شما شاید روی بدنه پراید نتونی موتور زانتیا بذاری، ولی روی بدنه سمن شاید موتور زانتیا جواب بده. بدنه ها متفاوته، باید ببین. من همه کس رو که فشار سنگین نمیارم که. طرف هست شاید با 200 کیلو اسکات اون فشاری که بهش میاد طرف با 80 کیلو، ولی وزنی متفاوت باشه، سایزی متفاوت باشه. من به طرف توجه میکنم. اکثر بچه‌هایی که سنگین وزن هستن که اسمشون رو زحمت کشیدید بردید، اینا توانایی دارن باید وزنه بزنن. وزنه نزنن چجوری میخواد عضلات پا، گلوت، همسترینگ، جلو پا اینا چجوری میخواد در بیاد؟ سرشونه چجوری میخواد خوب بشه؟ زیر بغل چجوری میخواد در بیاد؟ شما الان تمرین‌های چوپان رو ببین، یه سری میگن چرا بابا، خب به هر حال بدنش آروم آروم عادت داده تا به همیشه که سنگین نزده، آروم آروم اومده تا به اون وزن رسیده. اینو باید بهش توجه کنن. هر کی میگه مثلا خیلی ها دیدم آقا این الان پاره میشه، این آقا بابا، آقا منم اصلا عادت ندارم بیام تو اینستاگرام واقعا زیرش بنویسم یا صحبتی کنم، اصلا بیادبیه. ولی یه سریا واقعا ورزشکار نیستن اینا رو مینویسن. طرف مسابقه نداده، وزنه نزده، بعد میاد همه جورم صحبت میکنه در مورد بدن طرف، مثلا در مورد آقای چوپان. آبدارا بابا یعنی چی؟ آقا بابا شما چی داری؟ آقا آیا جایون شما رفتی مسابقه بدی؟ آیا ویزا به سختی در آوردی؟ آیا توی هواپیما غذایی که باید سرد بخوری یا باید بدی گرم کنن، یا زبان بلد نیستی، اینا رو چشیدی؟ خب باید اینا رو طرف باید متوجه بشه، در مورد طرف بیاد صحبت کنه. به نظر من خیلی بعضیا اظهار نظرهای خیلی بی جایی میکنن، ببخشید تو این تریپون اینجوری میگم، ولی اصلا اینو من صحیح نمیدونم. اسم هادی چوپان عزیز رو بردیم خیلی، چون که خیلی به داشتنش افتخار میکنیم. یه ذره از رامی فرش‌نژاد هم بگیم. چند روز پیش توی آرنولد کلاسیک برزیل تو رشته قوی ترین مردان تونست تو بخش حرفه‌ای‌ها قهرمان شه. فکر کنم این اولین قهرمانی ورزشکار قوی ترینه که تو حرفه‌ای‌ها تونست مدال طلا رو برای کشورمون به ارمغان بیاره. تبریک میگیم به رامین عزیز. بله منم به رامین عزیز تبریک میگم، خیلی سختی کشیده. من اولین مسابقه‌ای که
رامین رو دیدم تو آرنولد کلاسیک 2016 بود که مقام قهرمانی کسب کرد و امیدوارم که همیشه همینجور موفق باشه. آیتم جدید تجربه ورزشه. بله. تیم ملی رویایی بیلینگ تو بچین از 65 تا مثبت 100. حالا من یه انتقادی دارم در مورد تیم ملی، چون خیلی‌ها که وارد تیم ملی میشن تیم ملی رو خیلی کوچیک میشمرن. به هر حال تمام معروفیتشون و تمام اینکه بولد شدنشون از طریق رسانه ها به نظر من توی همین تیم ملیه. به نظر من هر کسی که میاد تهران کشور و انتخاب تیم ملی وای میسته این مسیر رو باید بره. شما همه آقای چوپان هم نگاه کنید، همین مسیر رو رفته، تو آسیایی وایساده، توی جهانیش وایساده، اوورال شده و حالا دیگه کاتگوری ها فرق کرد و بین IFBB و MPC داستانهایی به وجود اومد که حالا ایشون رفت حرفه‌ای شد. به نظر من خیلی بده تیم ملی رو کم ارزش کنیم. ما تمام تلاشمون رو میکنیم که پرچم ایران رو بالا ببریم و به نظر من یه خواهشی دارم، هر کی دوست داره تیم ملی شرکت کنه و واقعا هر کی هم دوست نداره شرکت نکنه، ولی در مورد تیم ملی پشتش بحث نکنه و این خوب نیست. اگر بده چرا پس میستید، اگر خوبه ادامه بدید. و مسئول عزیزمونم شأن تیم ملی رو رعایت کنید. دمتون گرم. آقا تیم ملی رویایی تو از دسته 65 کیلو تا مثبت 100 بچین. یه راسته فکر کن. آقا من توی دهه قدیمی هستم، کلا قدیم جدید هر کی خواست یه نفر رو باید بگی، هر دسته یه نفر ترکیب رویاییته. 65 من دونه دونه می‌خواستم بهم بگی. خواهش میکنم. 65 کیلو آقای دین محمدی، مصطفی دین محمدی. 70 کیلو امیر بیات. 75 کیلو امید جبلی. 80 کیلو آقای ارزشمند، ابی. 85 بابک اکبرنیا. من خودم فنشم. لایک. 90 مهدی شیردل، استاد مهدی شیردل. آقا مهدی. 95 محمد نوروزی. پارتی بازی. نه ولی خداییش 95 خوبیه. اوورال آسیا شد. بله اوورال آسیا شد. جهانی هم متاسفانه نشد. نمیدونم چی شد که نشد که بره. و 100 حمله بر خودستایی نباشه، ولی من خودم رو دوست دارم تو 100 وایسم، ولی کن کس دیگه هم میتونم بگم. 100 مهدی عیاری و مثبت هم خیلی زیاد علاقه دارم به کامبیز صمدی. پارتی بازی کرده کامبیز صمدی، چون یه بدن، یه چهره خوبی داره، فیگوریسته و خیلی بازی با فیگور رو بلده. به نظر من خیلی بازی با فیگور، به هر حال یه ضعفایی داره ولی به هر حال همه ما ضعف داریم، ولی من از کاراکتر بدنش بدم نمیاد. خیلی هم عالی. شما فکر کنم نظر دیگه داشتید. نه ما کیف می‌کنیم. کامبیز که اصلا محشر رفیقای مثبت فوق‌العاده داریم، همه بچه‌ها البته. و دمت گرم انتخاب کردی. و آیتم جدید تجربه ورزش، این یه آیتم بود، یه آیتم دیگه هم بچه‌ها گذاشتن که میخوایم واردش. اوکی آماده؟ تلفن دلیل دارم. لطفاً آقای اویسی رو وارد سرزمین آرزوها کن. چشار ببند. بریم سرزمین آرزوها. باید با چشم بسته آرزو کنی؟ اوکی الان. آره. یه بدنساز رو زنده کن. سرزمین آرزوها، هر اتفاقی ممکنه. یزدان راد. روحشون شاد باشه. به یه بدنساز ساندو بده. ایرانی یا خارجی؟ ایرانی خارجی. فلکس ویلر بان. حالا همه شاید خیلی انتقاد کنن،
نسبت به نوع تمرین، پا، کلیه، فلان، دارو هم، ولی عشقش بوده دیگه. آدم تاوان داره، آدم برای عشقش میجنگه دیگه. هر حال صدمه داره به نظر من. این ورزش بدنسازی ورزش دیوانه کننده ایه به نظر. یه دوم اول کن. هادی و چوپان، مسابقاتی که 2023 برگزار شد. هادی اول درکتور. بله. با یکی فردا برو تمرین، با هم بریم تمرین کنیم. هر کی خارجی ایرانی. عاشق رونی کولمنه. خیلی دوست دارم با رونی کولمن. حالا به هر حال خیلی اونم اسطوره صبر و استقامت و مقاومت و همه چیز. واقعا 8 دوره ساندو گرفتن کار هر الان کسی تو ویلچر میبینیش؟ خب نه میگم تاوان داره، عشق دیگه، تاوان داره. آقای علی آقا 120 سالگیت، 10 سال عمرت یا ساندو انتخابت. 10 سال عمرت کم شه یا یه ساندو؟ ساندو. جدا؟ بله ساندو. 10 سال عمرتون میدی یه ساندو. دمت گرم. و یه آرزو، یه رویای بدنسازی تو سرزمین آرزوها همه چیز امکان پذیره. خیلی دوست دارم مصر المپیا تو ایران برگزار بشه. میشه یعنی؟ امیدوارم. کجا برگزار میشه؟ فرنگسرای بهمن دیگه. هر حال یا به هر حال ما جاهای خوبی داریم. فرنگسرای بهمن داریم، عرضم به حضورتون که هتل اسپیناس داریم. به هر حال اینا همه جاهاییه که تو ورزشگاه آزادی داریم. به هر حال امیدوارم اسپیناس بذاری دعوا نشه. نه نه دعوا نمیشه. به به فوق العاده. دمت گرم. عداد بشه. دمت گرم. ممنونم ازت. خیلی کیف کردیم مثل همیشه. ما افتخار اینو نداشتیم تو جلسه‌ها ببینیم. خیلی ممنونیم که افتخار دادی سری جدید تشریف آوردی. خواهشم ازت اینه که اگه صحبتی، حرفی، نقدی اصلا به کار ما داری بفرما. به هر حال خیلی ممنون که شما این برنامه رو با زحمت درست میکنید. یعنی عواملتون، یعنی با عشق دارید این کار رو میکنید. الان خود شما عاشق این کاری دیگه. جعبه سیاه رو درست میکنی یعنی عاشق این کاری. و من همیشه شما رو ستایش کردم به خاطر اینکه همه جوره کار بلدی. دم شما گرم. ممنونیم ازت. متشکر. جعبه سیاه ماهیتش اینه که بدون هیچ تعارفیه، ممکنه نقد بشه، انتقاد بشه، اما واقعا هدف ما اینه که شاید بهبود پیدا کنه تو ورزش بدنسازی. امیدوارم این اتفاق بیفته. و اینو بگم تو سری جدید جعبه سیاه شاید مهمونه بدنسازمون خیلی کم باشن. میخوایم بیایم اینجا خیلی از افراد رو دعوت کنیم که احساس میکنیم تجربیاتشون برای ما و شما هم ارزش شنیدن داره، هم ارزش استفاده کردن داره. آقای اویسی هم گفتن بالا سر علم تجربه وایساده. قربون شما برم. خیلی ممنونم. مخلص.